سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با مؤثرترین گیاهان برای درمان و التهاب پروستات مطالب مهمی رو در این ویدیو با شما در میون بذاریم. التهاب غده پروستات بر عملکرد اصلی دستگاه تناسلی ادراری مردان تاثیر میذاره. این بیماری اگه نادیده گرفته بشه باعث سندروم درد شدید و اختلال اسهال خونی هم میشود. امروزه هیچ روشی برای درمان 100% مؤثر بیماری پروستات وجود نداره. درمان اختلالات این بیماری دشواره و دلایل زیادی برای این بیماری وجود داره. همینطور وضعیت فیزیولوژیکی بافت غده، وجود احتقان، وجود التهاب در ناحیه لگن مراحل درمان رو پیچیده تر میکنه. اغلب اورولوژیست معالج مجموعه های گیاهی دارویی رو برای تنقیه هم توصیه میکنن و به صورت جوشانده، تنتور و چای هم مصرف میشه. گیاهان مختلفی برای درمان پروستاتیک استفاده میشه. برخی از اونها اثر ضد عفونی کننده مشخصی دارن و برخی دیگر درد رو تسکین میدن و برخی دیگر ادرار رو تسهیل میکنند. گیاهان تاثیر داروها رو تقویت میکنند یا تاثیر برخی مواد فعال رو مسدود میکنند. در درمان پروستاتیک یا پروستات از مجموعه های مختلف و گیاهان منفرد زیادی استفاده میشه که با توجه به نوع اثر میتوان اونها رو به 4 گروه اصلی تقسیم کرد. این گیاهان عبارتند از تسکین التهاب، 2 تسکین ادرار و داشتن اثر ضد عفونی کننده، 3 رفع گرفتگی در ناحیه لگن و 4 تقویت ایمنی بدن انسان می باشه. هر یک از این گروه ها شامل گیاهان مسکن هستند. گیاهان دارویی اغلب دارای چندین اثر درمانی به طور همزمانند که این امکان رو فراهم می کنند تا آماده سازی هایی ایجاد شود که تأثیر مفیدی بر ساختار و عملکرد کل پروستات داشته باشند. برای تسکین روند التهابی از گیاهانی استفاده شده که در ترکیب شیمیایی زیر میتونن نقش مهمی داشته باشند. گیاهان ضد التهابی حاوی گلیکوزیدها و فلاوونیدها هستند. در غلظت‌های بالا مواد فعال خاصیت سمی قوی پیدا میکنه، اما در موارد کوچک التهاب رو به خوبی تسکین میده و از پیشرفت فرآیندهای منفی جلوگیری میکنه. مواد بسیار مؤثر به نام تانن که یک نوع اسید هستش و عنصری از یک گروه از ترکیبات فنولی موجود در گیاهان گلدار چوبی است، عاملی بازدارنده مهم در بدن می باشد. غذاهایی که دارای تانن هستند میتوان چای، قهوه، شراب و شکلات رو نام برد. همینطور طعم‌های گس و تلخی که مشخصه این غذاها و نوشیدنی هاست معمولاً به منبع فراوان تانن آنها مربوط میشه. گیاهان مقوی با خاصیت ضد درد و قابض برای پروستاتیک استفاده میشن و تانن ها این توانایی رو دارن که خونریزی رو متوقف کنن و باعث بهبودی سریع زخم هم میشوند. گروه بعدی اسیدهای عالی و ویتامین هاست. اسید عالی یک ترکیب عالی با خواص اسیدیه. رایج‌ترین اسیدهای عالی اسیدهای کربوکسیلیک هستند و گیاهان دارویی که برای پروستاتیک که سرشار از کاروتن، سیتریک و اسید سالیسیلیک هستند عامل مؤثری در کوچک شدن پروستات می باشند. اما چه غذاهایی دارای اسیدهای عالی هستند؟ اسیدهای عالی رو معمولاً میتوان در لبنیات تخمیری مانند کفیر و کلم ترش، ترشی و سایر سبزیجاتی که از طریق تخمیر درست شده اند یافت میشوند. بخش عمده‌ای از میکروبیوم مفید از باکتری های اسید لاکتیک هستند، روده ساکنند و غذاهایی که میخوریم رو تخمیر میکنند. پروستاتیک با بیماری‌های مثانه، التهاب مجرای ادرار و اختلال در عملکرد کلیه ها همراهه. برای عادی سازی کار پروستات بهبود عملکرد دستگاه تناسلی ضروریه. گیاهانی که در درمان پروستاتیک استفاده میشن اثرات زیر رو دارند: 1 ضد عفونی کننده و آنتی باکتریال، 2 ادرار آور و 3 سیستم عضلانی رو تحریک و تقویت میکنند. به عنوان یک اصل گیاهان دیورتیک همراه با گیاهان سپتیک فعالیت باکتری ها رو از بین میبرند یا محدود میکنند. همینطور در شرایط شدیدتر و نشت غیر عادی ادرار یک دوره درمانی با هدف از سرگیری عملکرد طبیعی عضلات مثانه مورد نیازه.
این گیاهان برای تکرار ادرار و التهاب ادرار مفید هستند. اولین گیاه کاکلبور هستش. این گیاه دارای اثرات تسکین دهنده و ضد عفونی کننده است. با اکثر عفونت‌های بدن مقابله میکنه و یکی از خواص مفید این گیاه اینه که خون رو به خوبی تمیز میکنه. دومین گیاه سرده آتشین یا علف آتشینه که برای بیماری‌های پیشرفته دستگاه تناسلی استفاده میشه. استفاده از علف آتشین سرکوب عفونت‌های ویروسی، مصرف جوشانده و تنتور استفاده میشه. همینطور این گیاه در ساختار و بافت‌های اندام‌های لگن و بازسازی آن نقش مهمی داره. گیاه بعدی آویشنه که به صورت دمکده و جوشانده هم مورد استفاده قرار میگیره. این گیاه مؤثر در مبارزه با میکرواسپاسم بافتی و افزایش قدرت مردانه نقش مهمی داره. آویشن گیاهی التهاب پروستات رو تسکین میده و به کوچک شدن غده هم کمک میکنه که به عادی سازی خروج از ادرار منجر میشه. همینطور پونه کوهی دارای اثر ادرار آوره. تورم رو تسکین میده و عملکرد اندام‌های لگن رو عادی میسازه. فقدان میکروسیرکولاسیون خون تأثیر بسیار منفی بر اثر درمان دارویی برای پروستاتیک داره. برای از بین بردن میکروکلاستر همان با دمنوش گیاهی دارویی استفاده میشه. برای بهبود گردش خون گل رز وحشی و جوشانده جو از گیاهانی هستند که برای باز شدن عروق استفاده میشه. همینطور استفاده طولانی مدت از این گیاه به تقویت سیستم ایمنی و توانایی بدن برای مقابله در برابر عفونت‌ها کمک میکنه. از گیاهانی که دارای خواص ضد التهابی هستند میتوان از گیاه بابونه، گل همیشه بهار، سنت جان، مریم گلی و توت خرس نام برد. گیاهان به طور مؤثر فرآیندهای التهابی در غده پروستات رو از بین میبرند و وضعیت وخیم بیماری رو کاهش میدن و به بهبود سریع بیماری کمک میکنند. همینطور گیاهانی که برای انعقاد در اندامهای لگن استفاده میشه میتوان از گیاهانی مانند شاه بلوط، شبدر شیرین هم نام برد. این گیاهان میتونن میکروسیرکولاسیون خون رو بهبود ببخشند و از رکود اون جلوگیری کنند. گیاهانی که مقاومت در برابر بیماری ها را افزایش میدهند عبارتند از جینسینگ، زنجبیل، جعفری و نعنا. در درمان بیماری های التهابی و دفاعی بدن نقش مهمی دارند. همینطور توجه کنید که استفاده بیش از حد از گیاهان دارویی میتونه منجر به آلرژی، تحریک روده و سایر پدیده های ناخوشایند در بدن بشه. اگه شخصی در دفع ادرار مشکل جدی داره باید گیاهانی با خاصیت آروسپتیک مصرف بکنه. این گیاهان عبارتند از دم اسبی و زغال اخته هستند که خاصیت این گیاهان ادرار آورند و به خروج بهتر ادرار از بدن کمک میکنند. چنین گیاهانی اغلب برای درمان بی اختیاری ادرار ناشی از بیماری‌های خوشخیم پروستات هستند و توجه داشته باشید که در هر مجموعه گیاهی برای پروستاتیک باید گیاهانی رو مصرف کنید که گرفتگی عضلات رو تسکین میدن، مانند نعنا و بذر کتان، و گردش خون و ترکیب خون رو بهبود میبخشند، مانند گیاهان شبدر و شبدر شیرین. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که در قسمت کامنت نظرها و تجربیات خودتون هم برامون بنویسید. همینطور گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.